بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على البشير النذير السراج المنير العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجاد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وصلى على أئمة المعصومين الهداة المهديين لا سيما إمام العصر وناموس الدهر حجة ابن الحسن المهدي عجل الله تعالى فرجه. قال سيدنا ومولانا الحسين عليه السلام: إني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما بل إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي وشيعة أبي أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر. بحول وقوة إلهي و با عنایات خاصه حضرت سید الشهدا صلوات الله و سلامه علیه، از امشب مروری بر تاریخ و فرازهایی از سخنان گوهربار حضرت سید الشهدا امام حسین علیه السلام خواهیم داشت. تاریخ و سخنان امام حسین محور بحث امشب و شبهای آینده در این دهه حزن و اندوه و تعظیم و بزرگ داشت شهادت حضرت سید الشهدا و یاران با وفایش خواهد بود و انشاءالله بیشترین بهره و استفاده رو از تاریخ امام حسین و سخنان اون بزرگوار خواهیم داشت. در چند سال قبل در دهه اول ماه محرم در همین منطقه که در مجلسی توفیق انجام وظیفه رو داشتم، ده شب اول ماه محرم رو گذری سریع بر تاریخ 50 ساله اسلام داشتیم و محور بحثمون در اون جلسات پیرامون بررسی علل و عوامل پیدایش عاشورا که سرانجام شهادت امام حسین علیه السلام بود بررسی کردیم. و من توصیه می‌کنم به کسانی که می‌خواهند حقیقت عاشورا و حقیقت محرم را درک کنند و بفهمند که چرا چنین شد، چرا بهترین خلق خدا به
طرز فجیع ترین شکل ممکن به شهادت میرسد و خاندان اطهرش به اسارت میروند. مصیبتی که بزرگتر از اون و اعظم از اون از زمان خلقت آدم تا انقراض عالم نه رخ داده و نه رخ خواهد داد. وقتی چنین مصیبتی اتفاق میفته، چنین حادثه دلخراشی رخ میده، ارزش داره که درباره اون همه عمرمون حتی مطالعه کنیم که چرا چنین شد. اگر تاریخ 50 ساله اسلام رو از زمان شهادت پیامبر خاتم صلی الله علیه و آله و سلم تا زمان شهادت امام حسین علیه السلام مطالعه کنیم، چون پیامبر در سال 11 هجرت به شهادت رسیدن، در سال 61 هجرت شهادت آقا سید الشهدا صلوات الله علیه است. یعنی از شهادت پیامبر تا شهادت امام حسین 50 سال طول کشیده. در این 50 سال 4.5 سالش دوران خلافت و حکومت ظاهری امیر مؤمنان صلوات الله و سلامه علیه بوده. 6 ماهش یه بخشی از حکومت پهناور اسلامی در تحت فرماندهی و امامت امام مجتبی علیه السلام بوده. مجموعاً 5 سال توسط ولی خدا و حجت خدا و خلیفه واقعی اداره شده و 45 سال از این 50 سال در نهایت ظلم و تباهی و ستم امت اسلام سپری کردند. و وقتی این تاریخ رو مطالعه می کنیم، می بینیم پس از شهادت پیامبر که کودتا شد، سالها پس از یک دیگر انحراف امت اسلام و شکاف بین امت اسلام و دستورات الهی بیشتر و بیشتر میشه، تا جایی که منجر میشه به شهادت امام حسین. اون هم افرادی که اینها ادعای تدین داشتند. بسیاری از کسایی که اومده بودن کربلا نماز شبشون ترک نمیشد. شاید اکثر اونها حتی لحظه ای لب به شراب نزده بودند. انسانهای در ظاهر فوق العاده متدین، قربتن الالله، بله فرمانده هاشون فریب ریاست و پول و ثروت خوردند، ولی اکثر امت قربتن الالله اومدن برای کشتن امام حسین علیه السلام. چه شد بر این امت اسلام که به این نتیجه بسیار زشت و قبیح رسیدند؟ لذا این تاریخ 50 ساله رو ارزش دار مطالعه کنیم. دوران خلافت یا دوران حکومت حاکم اول ابوبکر رو خوب مطالعه کنید، خوب مطالعه کنیم ولو شده به شکل مختصر. دوران حکومت عمر ابن خطاب خوب باید مطالعه بشه. در اون 10 شب به اندازه‌ای که مجلس اقتضا می‌کرد، همه این دوران‌ها رو مطالعه و بررسی کردیم. و دوران حکومت عثمان که بعد از اون دیگه قدرت تمام عیار به دست معاویه رسید، بعد از آنی که عثمان رو کشتند. عثمان که کشته شد، معاویه شد یک کتاز کشور پهناور اسلامی. محدوده جغرافیای حکومت معاویه نصف کره زمین رو تشکیل میداد.
بزرگترین امپراتوری که در واقع بعد از شهادت امیر مؤمنان، امیر مؤمنان 4.5 سال خلافت ظاهری رو داشتن و به شدت معاویه رو محدود کرده بودند در قسمت شامات و کارگزاران امیر مؤمنان صلوات الله علیه حکومت می کردند و بیشتر قدرت دست امیر مؤمنان صلوات الله علیه بود. ولی دوران خلافت ظاهری امیر مؤمنان با 3 جنگ ویرانگر همزمان بود که عایشه و طلحه و زبیر بعد از به خلافت رسیدن امیر مؤمنان، البته خلافت ظاهری، اون جنگ جمل رو راه انداختند و بعد از جنگ جمل معاویه جرأت پیدا کرد و جنگ صفین رو راه انداخت که 100 روز طول کشید و از دل جنگ صفین خوارج نهروان خارج شدند و اون حکمیتی که تحمیل کردند و بیشتر شما جزئیات حتی داستان حکمیتی که به امیر مؤمنان تحمیل کردند میدانید، در حالی که مالک ابن اشتر در چند قدمی خیمه معاویه بود و چشم فتنه را نزدیک بود که از حدقه خارج کنه و برای همیشه مسیر در راه مستقیم قرار بگیره امت اسلام. ولی خب اون خدعه و اون نیرنگ که باز به اونجا نمی پردازیم، سرفصل‌های تاریخ رو من عرض میکنم تا برسیم به این مطلبی که میخواهیم سرآغاز بحث هامون در امشب و شبهای آینده قرار بدیم. در سال 56 هجرت شد، در سال 49 هجرت امام مجتبی علیه السلام به شهادت رسید، در سال 40 شهادت امیر مؤمنان صلوات الله علیه است. یعنی دوران امامت امام مجتبی علیه السلام 9 سال هست. بعضی 50 گفتند ولی 49 نقل مشهور است. سال 49 هجرت شهادت امام مجتبی علیه السلام، یعنی آغاز امامت امام حسین صلوات الله علیه. امام مجتبی با توطئه‌ای که معاویه فراهم کرده بود و جعده دختر اشعث بن قیس رو مأمور کرد که به امام مجتبی علیه السلام سم بخورانه، حضرت رو مسموم کردن و به شهادت رسیدند که البته باز ان شاء الله در شب‌های آینده فرصتی بشه، چون بنا بر روالی که بنده توفیق داشتم در این سال‌های گذشته، در این مدت 20 و چند سالی که من در خدمت منبر امام حسین علیه السلام هستم، اگه توفیق داشتم دهه اول کامل یک جا انجام وظیفه کنم، یک شب رو به صلح امام حسن مجتبی علیه السلام اختصاص می دادم. اگر امسال توفیق پیدا کنیم به اون خواهیم پرداخت. ولی خلاصه رو عرض کنم که امام مجتبی علیه السلام مهیا کردن خود رو برای جنگ با معاویه و 16,000 نفر رو مسلح کردند و فرستادند از کوفه به پادگان کوفه در منطقه نخیله. نخیله پادگان بوده نزدیک کوفه، که اونجا آماده بشند برای جنگیدن با معاویه. و این 16,000 نفر رو در 4 گروه 4,000 نفره مهیا کردن، 4,000 نفر فرستادن که در نخیله آماده بشن، از اونجا حرکت کنند به طرف سپاه شام که با معاویه بجنگن.
شبانه معاویه کیسه های زر و پول و طلا رو میفرستاد و فرماندهان رو میخرید. شبانه فرمانده و 4000 مسلمان نمازخوان، اینها زخمهایی است که گوشه ای از این پرده زخمهای آمده بر پیکر اسلام رو کنار میزنیم با مرور بر تاریخ اسلام. میرفتن و پناه میوردن به اردوگاه معاویه. امام مجتبی 4000 نفر بار دوم فرستاد. باز همون شب پناه آوردن به اردوگاه معاویه. بار سوم و بار چهارم 16000 نفر در عرض چند شب از سپاهیان امام مجتبی علیه السلام، امام زمانشون، اون رو رها کردند و پناه آوردن به معاویه. این وضعیت بود تا جایی که امام مجتبی علیه السلام اومدن در منطقه مدائن، وقت نماز بود، در خیمه به نماز ایستاده بودند، باز از همین اطرافیان امام مجتبی علیه السلام حمله کردند به خیمه حضرت و در حالی که امام در سجاده نماز بود، خنجر به ران مبارک امام مجتبی علیه السلام زدند و قصد ترور حضرت رو داشتند. سجاده از زیر پای امام مجتبی کشیدند و حضرت رو مجروح کردن. اینا بودن اطرافیانه این امامان بزرگوار. یعنی یار و یاور نبود برای اون بزرگواران که در مقابل ظلم و ستم بایستن. و عرض کردم در شب گذشته، شبهای گذشته، که امیر مؤمنان فرمود اگه من 40 نفر داشتم در مقابل این کودتاگران و غاصبان می ایستادم. و من اینجا بین پرانتز عرض کنم، چون متاسفانه هم در سخنرانی ها هم در کتاب ها یه غلطی و یک کلام اشتباهی بر سر زبان ها افتاده و یک شبهه ایست که امروزه در جامعه اسلامی مطرحه، اونم باز به خاطر سوء استفاده از دین. من مجبورم بین پرانتز این مطلب رو باز کنم که میگویند 25 سال امیر مؤمنان سکوت کرد. این کاملا غلطه. این استفاده از این واژه غلطه و من بر مبنای تحقیق و بر مبنای استدلال و استنباط از مستندات قوی تاریخی این رو ثابت میکنم. امیر مؤمنان لحظه ای سکوت نکردند. پس چطور تعبیر بکنیم؟ تعبیر صحیح این است که 25 سال امیر مؤمنان در مقابل حکام ظالم قیام مسلحانه نکرد. همینو بس. و الا لحظه ای امیر مؤمنان اگر بگوییم از امر به معروف و نهی از منکر و رسوا کردن باطل دست برداشتند، این خلاف اعتقاد ماست به مقام امامت و حجت خدا. و باز متاسفانه از زبان کسانی که ادعای تشیع دارن و حتی در مقام سخن و سخنرانی و منبر هستند، میگویند به حکام، به ابوبکر و عمر، امیر مؤمنان مشاوره میداد و اون رو و امیر مؤمنان صلوات الله علیه رو اینقدر مقامش رو تنزل میدند و این توهین آشکاری است به ساحت مقدس امیر مؤمنان. معمولا همیشه در لسان همه جوامع و جامعه شناسان از هر نظری شما نگاه بکنی، مقام مشاور همیشه پایین تر هست از مقام کسی که مشاوری رو استخدام میکنه. امیر مؤمنان در مقام مشاور هرگز نبودند، همیشه در مقام اصلاحگر و آمر به معروف و ناهی عن المنکر بودند. اگر خطایی میکرد حاکم اول ابوبکر، امیر مؤمنان گوشزد میکردند این خطا رو مرتکب نشو، معنای این عمل اینه که مشاوره میدادند. چرا اینقدر بی توجه به اعتقادات صحیح
سخن گفته میشه و کتاب نوشته میشه. و یک دروغ بزرگتر باز اشاعه میدهند همین امروزه که امیر مؤمنان پشت سر ابوبکر و عمر نماز میخواندن. غلط کردید، کجا چنین مطلب صحیح هست مگر در یک مشت کتابهای زالهی که جیرخاران درباریان در طول تاریخ پول گرفتند و دروغ نوشتند. امیر مؤمنان نماز خوانده باشه پشت سر ابوبکر قاتل همسرشون و پشت سر عمر قاتل همسرشون؟ یعنی به چه قیمتی ما حاضریم اعتقادات صحیح خودمون رو زیر پا بگذاریم؟ اگر قرار بود امیر مؤمنان مشاوره بدهد، اگر قرار بود امیر مؤمنان نماز بخواند، اگر قرار بود، میگه نماز خوندن به معنای تایید این حاکم نیست، اگر قرار بود امیر مؤمنان نماز بخونه و مشاوره بده و تایید کنه، پس چرا صدیقه طاهره فاطمه زهرا صلوات الله و سلام علیها بیایند فقط سه روز پس از شهادت پیامبر اون خطبه رو بخونن که در ایام فاطمیه در خدمت شما بزرگواران به تفصیل اون رو بیان کردیم که حضرت زهرا سلام الله علیها بفرماید مردم بعد از پیامبر دنبال رو شیطان شدن و شیطان اونا رو صدا زد، اونا به دنبال شیطان راه افتادند و مردم شیطان پرست شدند. به این صراحت حضرت زهرا رسوا کند این حاکمان ظالم و غاصب رو، بعد امیر مؤمنان بیاین خون حضرت زهرا رو نادیده بگیرن، پشت سر اینا نماز بخونن، اینا رو تایید کنن؟ به چه قیمتی؟ کجا این غلط ها رو نوشتند و ادعی شده اند؟ حامی دین و مروج دین، در واقع مروج این دروغ پردازی ها، صدها هزار کتاب شیعه رو آتش زدن، یه بخشی از حقایق تاریخ به ما رسیده است. به همین سادگی است هر کتابی در دسترس بود اون رو برداریم مطالعه کنیم و اون رو بیان کنیم. و متاسفانه در این عصر و زمانه کتاب بنویسن تحریف عاشورا، تحریف عاشورا، ببینید چقدر این نویسنده از دو حال خارج نیست، یا مجموعه‌ای که این نویسندگانی که این مطالب رو می‌نویسن و افرادی به عنوان منور الفکر میان این حرف‌ها رو و این موضوع‌ها رو مطرح می‌کنن، از دو حال خارج نیست، یا واقعاً عالمانه در لباس نفاق آمده اند برای ریشه‌کن کردن تشیع، و یا جاهلانه با یک سواد سطحی دکانی برای خودشون فراهم کردند و چند نفر مریدی رو جمع بکنند. تحریف عاشورا یعنی چی؟ آیا کسی تا به حال میتونه به مخیلش خطور بکنه تحریف قرآن؟ چرا کتاب نمی‌نویسید تحریف قرآن؟ تا حالا کتابی کسی دیدید به عنوان تحریف قرآن عنوان کتاب این باشه؟ چرا؟ چرا نمی نویسن؟ چون قرآن قابل تحریف نیست، چون قرآن کلام وحی است و خداوند تبارک و تعالی می فرماید انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ما قرآن رو نازل کردیم و قرآن رو حفظ می کنیم. چگونه ممکن است قرآن صامت و نوشته شده و مکتوب رو خدا حفظ کند و قرآن ناطق که اهل بیت صلوات الله علیهم اجمعین هستن اونها رو خدا حفظ نکنه؟ عاشورا رو حفظ نکنه؟ امیر مؤمنان رو حفظ نکنه؟ کسی میتونه امام حسین رو تحریف کنه؟ کسی میتونه امیر مؤمنان رو تحریف کنه؟ اگر غرض و مرضی نباشه باید کتاب بنویسی عدم تحریف عاشورا. عاشورا هرگز تحریف نمیشه. کی جرأت داره؟ عاشورا یک معجزه است. مگر معجزه رو کسی میتونه تحریف کنه؟ همانندی که قرآن معجزه جاویدان است و قابل تحریف نیست، عاشورا معجزه جاوید است و قابل تحریف نیست. قابل تحریف نیست. تو تعریف کردی و امثال تو تعریف کردند
و کسانی که کتاب می نویسن تحریف عاشورا، من دست اونها رو امشب باز می کنم. همین اینها هستن تحریف کنندگان عاشورا. می خواهید ببینید کیا عاشورا رو تحریف کردند و می کنن؟ همینا که کتاب می نویسن تحریف عاشورا، اینا تحریف کنندگان عاشوران. اینا منافقانی هستن که نقاب تشیع به چهره خودشون زدن. دهه عاشورا همانندی که سید الشهدا علیه السلام پرده نفاق از چهره معاویه و یزید و یزیدیان برداشت، باید پرده نفاق از چهره منافقان برداشته بشه، و الا نمیتونیم بگیم ما پیرو امام حسینیم، و الا نمیتونیم بگیم ما این عزاداری ها و سر و سینه زدن هامون واقعی و حقیقی است، چون این امام حسینی که این گونه با نفاق جنگید، امام حسین میگه با مسیحی ها جنگید، امام حسین میگه با زرتشتیان جنگید، امام حسین مگر با کفار و مشرکان جنگید؟ نه، با مسلمان های نماز شب خان جنگید، و جنگ امروز ما با همین مسلمان های نماز شب خانی هست که حتی بخش عظیمی از اونها شیعیانی هستند که منافقانه نفوذ کردن در پیکره تشیع. تحریف عاشورا چه معنی داره؟ از این به بعد هر جا کتابی دیدید به نام کتاب تحریف عاشورا یا به نام خرافاتی که در عاشورا و قصه امام حسین وارد شده، اگر کتابی به این عنوان نوشته شد، اگر سخنرانی به این عنوان سخن گفت، بدانید خود این شخص منافقی است که آمده از عاشورا و قصه امام حسین رو تحریف کنه. قابل تحریف نیست قصه امام حسین علیه، امام حسین علیه السلام و ماجرای سید الشهدا یک معجزه جاویدان است. چه معجزه ای از این بالاتر؟ هر سال روی کره زمین میبینی ده ها و صد ها و هزاران مجلس اضافه میشه به مجالس سید الشهدا. از زمانی که حضرت سید الشهدا رو به شهادت رساندن، همون عصر عاشورا، چرا بدنها رو زیر سم اسبان قرار دادن؟ میخواستن این استخوان و گوش رو در میان خاک و گل نابود کنن و نامی از امام حسین نباشه، و حکومت قوی یزید با اون همه پول و امکانات جنگیدند، و یزیدیان در طول تاریخ یکی پس از دیگری و حکام و هر روزه به نوعی جنگیدند با دستگاه سید الشهدا تا این نامو محو کنن، نابود کنن، و چقدر هزینه کردند و پول هزینه کردند، کجا تونستن به نتیجه برسن؟ همیشه قدرت در دست حاکمانی بودی که با دستگاه سید الشهدایی که همین مردمی مثل شما و امثال شما که افرادی از توده مردم عاشق سید الشهدا بودند، نه حکومت داشتن نه پول داشتن و در کمترین و ضعیفترین امکانات بودند، فقط مجلس روزه به پا میکردن، برای مصائب آقا سید الشهدا گریه میکردن. همین مجالس سید الشهدا بدون اسلحه، بدون سرنیزه، بدون توپ و تانک در طول تاریخ با حکام جنگیدند، مگر غیر از این است که دست ید اللهی سید الشهدا پشت این مجالس بوده و حفظ کرده در مقابل این حکام تا دندان مسلح. چرا به نتیجه نرسیدن؟ غیر از این است که عاشورا معجزه است، غیر از این است که امام حسین معجزه است، غیر از این است که مجلس سید الشهدا معجزه است، مگر کسی میتونه معجزه رو تعریف کنه؟ مگر کسی میتونه دستگاه سید الشهدا علیه السلام رو وسیله رسیدن به امیال و آرزوهای دنیایی خودش قرار بده و رسوا بشوند؟ چه حکام گردن کلفتی آمدند با دستگاه سید الشهدا جنگیدند. پهلوی اول رو ببینید، رضا شاه، اوائلی که به حکومت رسید، حدود 14 سال پهلوی اول حکومت کرد، حدود 14 سال حکومت کرد، اوائلی که به حکومت رسید خود رضا شاه جلو دسته های عزاداری را می افتاد. تاریخ رو ببینید، تاریخ ایران رو، حتی گل به سر و پیشانی خودش می مالید، پای برهنه را می افتاد تو مجالس عزاداری و جلو دسته های عزاداری.
قدرت که گرفت، پایه های حکومت که محکم شد، همین رضا شاه کار رو به جایی رساند که حتی مجالس ساده روزخانی را ممنوع کرد و از ترس در زیر زمین ها مجلس عزا به پا می کردن. جنگید با دستگاه سید الشهدا و عمرش خیلی کوتاه شد و حکومتش مزمحل شد و از بین رفت. و بخوانید تاریخ کسانی که با دستگاه سید الشهدا جنگیدن. امام حسین علیه السلام در میان معصومین، در میان 14 معصوم، تنها کسی است که کسی اگر با شعائر اون، با مجالس اون به هر نوعی مبارزه کند، به هر نوعی مقابله کند و شبهه و شکی در این مجالس ایجاد کند، خیلی زود عمرش کوتاه میشه و به انتها میرسه. و در همین دنیا رسوا میشه. لذا این تاریخ 50 ساله رو واجبه بخوانیم. این وضعیت امام مجتبی علیه السلام بگذرم. امام مجتبی علیه السلام در سال 49 به شهادت رسید. یک کتاز میدان معاویه ابن ابو سفیان. از سال 56، یعنی تقریبا حدود 7 سال پس از شهادت امام مجتبی در زمان امامت امام حسین علیه السلام، شروع کرد برای یزید فرزندش بیعت گرفتن، معاویه. در حالی که در عهدنامه و صلح‌نامه ای که تحمیل شده بود به امام مجتبی، یکی از بندهای صلح‌نامه این بود که بعد از خودش خلیفه ای رو منصوب نکنه. یکی از بندهای صلح‌نامه این بود. این خلیفه ای که خودش رو امیر المؤمنین و امیر المسلمین میخوند، خودش پیمان نامه خودش رو زیر پا گذاشت. از شامات و اطراف شامات بیعت گرفت برای یزید ابن معاویه، برای فرزندش بیعت گرفت و نامه به اطراف فرستاد، از جمله به کوفه. مغیره ابن شعبه اون موقع حاکم کوفه بود، همون مغیره ملعون که از قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها است و اون بی ادبی ها رو این ملعون به ساحت مقدس حضرت زهرا سلام الله علیها کرد، که داستانش مفصل. مغیره آمد به شام و عرض ارادت خودش رو ابراز کرد به معاویه که من برای تو از اهل کوفه بیعت میگیرم، چون ترسید که خلافت و ولایت کوفه رو از او معاویه بگیره. برگشت و از اهل کوفه هم بیعت گرفت. 10 نفر رو به نقلی با 30,000 درهم، عنایت کنید گوشه گوشه تاریخ اسلام عبرته، اگر تاریخ رو بخوانیم فریب این تزویرها و حقه بازی های زمانی خودمون رو نمیخوریم، تاریخ صحیح رو نمیگذارن به ما برسه. با 30,000 درهم فرستادن برای مغیره، فرستاد برای شام با 10 نفر از سرکرده ها و معروفین کوفه که اینها آمدن بیعت کنن با معاویه. با فرزند خودش فرستاد مغیره. بعد معاویه رو میکنه به فرزند مغیره، میگه این 10 نفری که آمدن، ببینید عنایت کنید. معاویه سوال میکنه 10 نفری که از کوفه آمدن با من بیعت کنن، از پسر مغیره سوال کرد اینا به چه قیمتی دین خودشون رو فروختند؟ خود معاویه میدونه که اول حق باز عالمه. خود معاویه میداند که هر کس با او بیعت کند و با یزید بیعت کند دینش رو فروخته. میگه با چه قیمتی اینا دینشون رو فروختن؟ مغیره ابن شعبه گفت با 30,000 درهم، یعنی 30,000 مسقال طلا، مسقال نقره ببخشید، اگر 30,000 دینار بود میشد 30,000 مسقال طلا. 30,000 مسقال نقره. 10 نفر از سرکرده های
کوفه دین خودشون رو با بیعت با یزید فروختند. خب در مدینه چه خبر؟ مدینه کیا هستند؟ مدینه عبدالرحمن ابن ابوبکر پسر ابوبکر برادر محمد ابن ابوبکر. اون محمد ابن ابوبکر البته از موالیان و دوستداران امیر مؤمنان هست که خود همین معاویه کشت اون رو که والی مصر شده بود. دیگه کی در مدینه هست؟ عبدالله ابن زبیر پسر زبیر که در جنگ جمل فرار کرد و در بیابانها اون رو کشتند، همراه طلحه و عایشه جنگ جمل رو به پا کرده بود. عبدالله پسرش الان در مدینه است. از جمله کسانی که دیگه در مدینه بود عبدالله ابن عمر. اینا سه تا از معروف ها و سرکرده های بزرگ در کوفه بودن: عبدالرحمن ابن ابوبکر پسر ابوبکر، عبدالله ابن زبیر پسر زبیر و عبدالله ابن عمر پسر عمر. اینا در مدینه بودند که هیچ کدام اینها با معاویه بیعت نکردند. و اون زمان در مدینه حاکم مدینه ولید ابن عقبه بود، حاکم مدینه. قبل از ولید مروان ابن حکم دوماد عثمان حاکم بود، بعد ولید حاکم شد. زمانی که معاویه خواست برای یزید بیعت بگیره ولید حاکم مدینه بود. از جمله بزرگان مدینه که اون هم از جمله بزرگان مدینه این سه نفر بودند که اینها بیعت نکردند. و از جمله وجود مقدس آقا سید الشهدا امام حسین علیه السلام که در مدینه ساکن بودن اون موقع. پیغام فرستاد برای ولید معاویه که بیعت بگیر برای یزید از این افراد و از اینها یا بیعت بگیر. عنایت کنید مضمون نامه معاویه: از اینها یا بیعت بگیر از این چهار نفر برای یزید ابن معاویه، و یا این که در هر حالتی سر از بدن اونها جدا کن و سرها رو به دمشق بفرست، به شام. وقتی نامه رو ولید خوند یه تکانی خورد. این چهار نفر از بزرگان از مسلمانان که جایگاه امام حسین علیه السلام در جای خودش مشخص، اونها هم مریدهایی به هر حال داشتن و فرزندان حاکمان قبل بودند و یکی هم که عبدالله ابن زبیر. اومد با مروان ابن حکم به مشورت کرد که چه کنیم. مروان گفت فی المجلس اونا رو دعوت کن قبل از آنی که خبر در واقع مرگ معاویه پخش شده، چون این زمانی بود که دیگه معاویه از دار دنیا رفته بود و یزید خودش اقدام کرده بود برای بیعت گرفتن. تا زنده بود معاویه به اطراف و اکناف افراد و فرستاد، دیگه برای بیعت گرفتن از سران مدینه عمرش کفاف نداد. گرچه ظاهرن شاید سال آخر عمرش بوده و شاید دو سال آخر عمرش بوده که خودش یک سفر میکنه به مدینه برای بیعت گرفتن و موفق نمیشه معاویه. به هر حال معاویه اگه از دار دنیا میره، قبل از آنی که خبر منتشر بشه یزید میفرسته این نامه رو برای یزید نامه رو میفرسته من تصحیح کنم این تیکه رو، برای بیعت گرفتن از بزرگان اهل مدینه یزید نامه رو میفرسته که اینها رو یا بیعت بگیر یا سر از بدنشون جدا کن و بفرست. مروان میگه فی المجلس اینا رو قبل از اون که خبر مرگ معاویه منتشر بشه فی المجلس اینها رو دعوت کن و نامه یزید رو بخون. اگر بیعت کردن که مقصود ما به دست آمده، اگر بیعت نکردن در همین مجلس
سر از بدنشون جدا کنیم. این مشورتی بود که مروان به ولید داد. فرستاد ولید دنبال عبدالرحمن ابن ابوبکر و عبدالله ابن زبیر و عبدالله ابن عمر و امام حسین علیه السلام. امام حسین علیه السلام با عبدالله ابن زبیر در مسجد بودن. شب بود. یه وقت پی که ولید آمد که ولید الان شما رو در دارالاماره احضار کرده. عبدالله ابن زبیر رو به امام حسین کرد، گفت الان وقت مناسبی نیست، به چه عنوان الان وقت جلوس حاکم نیست، والی الان ننشسته، ولید برای چی الان ما رو میخواد؟ امام حسین علیه السلام فرمودند گویا معاویه از دار دنیا رفته و یزید میخواد قبل از آنی که خبرش منتشر بشه از ما بیعت بگیره. عبدالله ابن زبیر گفت من از جان خودم میترسم. امام حسین علیه السلام فرمودند من بر جان خودم بیمناک نیستم و با یزید بیعت نخواهم کرد. با 19 نفر از بنی هاشم امام حسین علیه السلام حرکت کرد به طرف دارالاماره ولید در مدینه. به بنی هاشم فرمود شما اطراف دارالاماره باشید، من وارد میشم، اگر صدای من بلند شد شما هجوم کنید داخل دارالاماره و از اونجا خارج میشوید. امام حسین علیه السلام وارد شد، اونجا عبدالله ابن زبیر و دیگران هم بودند، نامه یزید رو خوندند. حضرت فرمودند من هرگز با یزید بیعت نمی کنم. مروان گفت آیا، ببینید جسارت و بیادبی رو، گفت آیا از بیعت با امیرالمؤمنین سر باز می زنی؟ امام حسین علیه السلام فرمودند وای بر تو، چه کسی او را امیر بر مؤمنان کرده؟ ببینید سوء استفاده از این واژه ها تازگی نداره. خود رو امیرالمؤمنین بدانند، امیرالمسلمین بدانند، از بعد از پیامبر حکام به نام دین، به نام قرآن، یکی پس از دیگری آمدند و این القاب رو روی خود گذاشتند و از دین و قرآن سوء استفاده کردند و با دین و قرآن بر گرده مردم سوار شدند و دین رو یدک کشیدن برای امیال دنیوی. چه کسی امیرالمؤمنین کرده؟ و صدا بلند کردند و فریاد زدند بر سر مروان. بنی هاشم با شمشیرهای از نیام خارج شده وارد شدند به داخل دارالاماره و امام حسین علیه السلام خارج شدند و مروان رو کرد به ولید ابن عقبه و گفت هرگز دیگه دستت به حسین ابن علی نخواهد رسید و اگر میخواستی باید در همین مجلس سر از بدن حسین جدا میکردی. لذا امام حسین علیه السلام در همین ایام دیگه بعد از ماه رجب سال 60 هجرت بود، سال 60 نیمه ماه رجب معاویه به جهنم واصل شد، سال 60 هجرت، یعنی چند ماه قبل از شهادت امام حسین علیه السلام. چون سال 61 وقتی نیمه ماه رجب، بعد از ماه رجب شعبان هست و رمضان، شوال، ذوالقعده، ذوالحجه، 5 ماه، در واقع 5 ماه قبل از شهادت امام حسین علیه السلام هست این جریان. لذا حضرت آقا سید الشهدا علیه السلام کم کم مهیا شدند برای خارج شدن از مدینه. دیگه فرصت تمام شد. اون جمله ای که در ابتدای سخن بیان کردم وصیت نامه ای است که امام حسین علیه السلام مکتوب اون رو مرقوم داشتند و به برادرشون محمد ابن حنفیه دادند.
وقتی محمد ابن حنفیه اصرار داشتن که از مدینه خارج نشید، خطرات زیادی متوجه شما خواهد بود، امام حسین علیه السلام نوشتند مطلبی رو برای محمد ابن حنفیه. انی لم اخرج، فقط معنا میکنم انشاءالله شرح و تفصیل این جمله و فرمایشات امام حسین علیه السلام باشه برای شبهای آینده. انی لم اخرج اشرن ولا بطرن ولا مفسدن ولا ظالما، من خارج نمیشم برای جاه طلبی، برای قدرت طلبی، برای ظلم به پا کردن، برای شر به پا کردن خارج نمیشوم. هدفش رو امام حسین اینطور بیان میکنه، من برای به قدرت رسیدن خارج نمیشم از مدینه. انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، این امت جدم فاسد شدن، من برای اصلاح امت جدم خارج میشم. انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی و شیعت ابی. عنایت کنید جمله امام حسینه، یعنی حتی شیعیان پدرم فاسد شدند، شیعیان فاسد شدند و این مصیبت امروز ما هم هست. هنوز مکتب امام حسین و این مجالس امام حسین و این سخنان امام حسین رسالت اصلیش اصلاح امت اسلام و اصلاح شیعیان فاسد است. نگیم شیعیان فاسد نیستن، شیعیان فاسد هم زیادند، بسیاریشون هم به این رسانه ها دسترسی دارند و به این تلویزیون ها و رادیو ها و مجلات و روزنامه ها و منابر و سخنرانی ها. مجلس امام حسین معجزه جاویدان است، همان گونه که سید الشهدا در آغاز حرکتش فرمودن من برای اصلاح امتم، امت جدم و شیعه پدرم حرکت میکنم، امروز مجلس امام حسین این رسالتشو داره. و اگر مجالس سید الشهدا از این رسالت اصلی فاصله بگیرن، دیگه اون مجلس مجلس نیست. بله انشاءالله ثواب هست و ثواب داره، چون خودمون مطلبی رو بنده عرض کردم باید بر اون اصرار کنم، کوچکترین شبه و شکی برای عزاداری سید الشهدا به مطرح کردن بلندگوی شیطان شدن است. چون شیطان بعد از شهادت امام حسین گفت از امروز ای سربازان من، شما مأموریت دارید در دستگاه سید الشهدا شک وارد کنید، تشکیک وارد کنید، این مأموریت شیطانه. لذا بله اگر مجلسی هم بپا شد به عنوان روزه، کسی آمد چند بیت شعر خواندند و روزه خواندند و سینه زدند، حتما معجورند. تو این مجلس هم نباید کسی شک وارد کنه، برای این مجلس هم کسی نباید سخنی ناروا به زبانش جاری بکنه، اون رو تخفیف بکنه، مجلس سید الشهداست. ولی رسالت اصلی مجلس سید الشهدا همان حاضیست، همان مطالبیست که خود امام حسین فرمودن، من برای این اصلاح امتم دارم حرکت میکنم. حرکت امام حسین استمرار داره تا ظهور ولی الله اعظم بقیت الله حضرت مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف. استمرار داره این حرکت. یعنی چی؟ یعنی اصلاح امت، اصلاح امت اسلام. هر کسی میگه من مسلمانم، هر کسی شهادتین رو بر زبان جاری میکنه، مجلس امام حسین رسالت داره اونو اصلاحش کنه. و هر کسی که میگوید من شیعه علی ابن ابی طالبم، مجلس امام حسین رسالت داره اون رو اصلاح کنه. این رسالت مجلس امام حسینیه. لذا چرا حکام ظالم و مستبد با مجالس امام حسین می جنگن؟ چون این رسالت عظیم رو داره، چون همه نقشه های در طول سال حکام ظالم رو در طول تاریخ این مجالس رسوا کردن، این مجالس خونسا کردن، یک سال زحمت می کشن، هزینه می کنن، برنامه ریزی می کنن، تا ماه محرم شروع میشه، همه نقشه ها نقشه بر آب میشه. برای اینکه این رسالت داره انجام میشه. لذا با این دستگاه، با این مجالس باید جنگید، با تمام قوا هم میجنگن شیطانیان.
لطلب الاصلاح في امه جدي و شيعه ابي اريد ان امر بالمعروف و انها عن المنكر. من برای امر معروف و نهی از منکر خارج شدم. عرض من تمام. انشاءالله که ادامه این مباحث باشه برای شبهای آینده، فرصتی باشه در خدمت شما عزیزان و بزرگواران. آقا سید الشهدا بعد از آنی که دیدن عرصه تنگ شد در مدینه بر اونها، آمدند اول تا با روضه مطهره و قبر منور آقا پیامبر اسلام جد بزرگوارشون خداحافظی کنند. شب اولی آمدن برای خداحافظی. آقا سید الشهدا یه مرتبه دیدن یک نوری از قبر پیامبر اسلام خارج شد و بعد اون نور برگشت به داخل قبر پیامبر. عرض ارادتی کردند و برگشتند. فردا شب دوباره آمدن کنار قبر رسول الله، آمدن با جد بزرگوارشون خداحافظی کنند. دو رکعت نماز خوندن. بعد از نماز لحظه ای آقا سید الشهدا به خواب رفتند. در عالم رؤیا وجود نازنین پیامبر جد بزرگوارشون رو دیدند. آقا سید الشهدا رو در بغل گرفتند. حسینم دلم برا تنگ شد. بعد فرمودند حسین جان، پدرت، برادرت، مادرت، دلهاشون تنگ شده برای تو و ان قریب است که این امت من که امید به شفاعت من دارن. اینا رو آقا سید الشهدا دارن در عالم رؤیا میشنون از جد بزرگوارش. این امت من که امید به شفاعت من دارن تو رو خواهند کشت و در حالی که تو آغشته به خون خودت هستی به دیدار پدرت و برادرت و مادرت خواهی شتافت. از عالم رؤیا خارج شدند. امام حسین بیدار شدند. همون چند لحظه آقا رسول الله رو دیدند در عالم رؤیا. به محض اینکه بیدار شدند، دل آقا سید الشهدا شروع کردند گریه کردن. گریه کردن برای همه دلتنگی ها، برای همه این نامردمی های روزگار. آمدن به خانه، اهل و عیال خود رو جمع کردند، خانواده خود رو جمع کردند و فرمودند من الان آقا رسول الله جدم رو در خواب دیدم، بی صبرانه در انتظار من هست، آماده بشید، باید از مدینه خارج بشید. فردا شبم آمدن باز برای وداع با قبر مادرشون حضرت صدیقه طاهره فاطمه زهرا. درد دلها کردن کنار قبر مادر، گریه ها کردن. بعد از آن هم حرکت کردن کنار قبر برادرشون امام مجتبی. با قبر برادر هم خداحافظی و وداع کردند و از مدینه خارج شدند. آقا سید الشهدا غریبانه با 80 و چند زن و بچه، با تعدادی از بنی هاشم
آب و توشه و غذا برداشتند و مدینه جدشون رو ترک کردند به طرف مکه. حرکت کردند ولی زنها بچه‌ها همه با عزت و احترام سوار بر کجاوه ها و شترها حرکت کردند. این کاروان آمد و آمد تا اینکه مانند فردا شب به کربلا رسید. حالا فردا شب ورود اهل بیت به کربلا رو برای شما بیان میکنم. اما نزدیکی کربلا یه مرتبه سپاه هر راه رو برستند بر آقا سید الشهدا، در واقع محاصره کردند. آقا سید الشهدا رو در اول ماه محرم هر اینجا راه رو بست بر امام حسین علیه السلام. یه وقت خبر دادند، خبر محاصره شدن به بی بی زینب کبری رسید که سپاه دشمن ما رو محاصره کردند. حضرت زینب آهی کشیدند، گریه کردند، ناله کردند، بچه‌ها ترسیدند، دل آنها لرزید. آقا سید الشهدا گفتند تو چه کسی هستی که جرأت کرده ای راه رو بر آل البیت ببندی؟ تکلت که امک، مادرت به عزایت بنشیند، عنایت کنید. اینجا آقا سید الشهدا اینطور مخاطب قرار داد هر را، مادرت به عزایت بنشیند، راه رو بر ما میبندی؟ هر اینجا بیادبی نکرد، گفت چه کنم که مادر تو فاطمه است، نمیتوانم جمله‌ای بر زبان جاری کنم. حالا مزد همین ادبش رو هم گرفت روز عاشورا. وقتی هر نگاه کرد که واقعا دیگه عرصه رو تنگ کردند با آقا سید الشهدا، به بهانه آب دادن به اسب کم کم از سپاه عمر سعد جدا شد، به طرف شریعه فرات رفت، اسب خودش رو آب داد، بعد یک مرتبه از لشکر جدا شد، آمد به طرف سپاه آقا سید الشهدا. یه وقت دیدن یه نفر از طرف لشکر عمر سعد داره میاد، ولی با چه هیبتی، با چه ظاهری. نگاه کردن دیدن کفش های خودش رو، بند کفش ها رو بسته، به گردن خودش انداخته، داره اینطور میاد به طرف امام حسین علیه السلام. حالا ما هم امشب آقا سید الشهدا ما رو هم مانند هر بپذیر. امشب میخوایم توبه کنیم، امشب میخوایم عرض ارادت خودمون رو نشون بدیم، بگیم آقا در طول سال هر چه بد کردیم ببخش ما رو، ما رو امشب راه بده به سپاه خودت، ما رو امشب راه بده به خیمگاه خودت، ما رو هم در زمره یاران خودت آقا سید الشهدا قرار بده. نزدیک خیمه آقا که رسید از اسب پیاده شد، دستش به عنان اسب، سر به زیر آمد و آمد. آقا سید الشهدا نگاه کردید هر ابن یزید ریاحی هست. هر برای چی آمدی؟ آقا ببخشید، راه بر شما بستم. من باورم نمی شد این کوفیان انقدر بی حیا باشن که قصد کنند شما را به شهادت برسانند. من میخواهم در راه دفاع از شما جانم رو فدا کنم. آقا فرمودن من تو رو آزاد کردم، برو از کربلا دور شو. گفت به خدا قسم از دست تو بر نمیدارم. آقا سید الشهدا فرمودن پس صبر کن فعلا. هر گفت نه، من اول کسی بودم که راه بر شما بستم، من اول کسی بودم که دل زینب رو لرزاندم، من اول کسی بودم که باعث شدم عشق بر چشمان زینب جاری شود، دل بچه هاد رو لرزاندم، میخوام اول کسی باشم که زینب رو خوشحال کنم، اول کسی باشم که بچه ها رو خوشحال کنم. اجازه بدید همین الان به میدان برم. آقا سید الشهدا اجازه داد، هر آمد به میدان، جنگ نمایانی کرد،
ظالمی از میان لشکر عمر سعد خارج شد. بعد از اون جنگ نمایان حر ابن یزید یه مرتبه نیزه‌ای و عمود آهنین بر فرق حر زد. حر از روی اسب به زمین افتاد ولی گویا صدا نزد آقا مرا دریاب. آقا سیدالشهدا متوجه شد، خودشو به بالین حر ابن یزید رسانید، سر حر رو به دامن گرفت. عنایت کنید، یک ساعت قبل یزیدی بود، یک مرتبه تصمیم گرفت و حسینی شد. امشب هم ما انشاءالله تصمیم بگیریم در این مجلس امام حسین علیه السلام با تضرع و گریه و انابه اصرار کنیم، بگیم آقا سیدالشهدا ما هم میخواهیم حر شویم، ما هم میخواهیم حسینی شویم، ما را دریاب، قبولمون کن. آقا سیدالشهدا امامه از سر برداشتن، گوشه از امامه رو جدا کردند، به سر حر ابن یزید بستند. بعد اجازه دادند از قبیله حر آمدند، بدن حر رو از میدان خارج کردند. صلی الله علیکم یا اهل بیت النبوه و معدن الرساله، صلی الله علیک یا ابا عبدالله. حالا امشبم باز اسممونو ثبت کنیم در زمره زوار آقا سیدالشهدا، خودمون رو در حرم آقا سیدالشهدا ببینیم، دست ها روی سینه سلام بدیم به قبر غریب آقا سیدالشهدا. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله اخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين جانا يا حسين يا حسين يا حسين جانم يا حسين شب اولها يا حسين يا حسين از ته قلب يا حسين سرای قلب من جای حسینه، وجودم مست و شیدای حسینه،
دو چشمانم برایش خون فشانم، پریشان حال سهرای حسینه، ندارم غیر از او عشقی به دنیا، دلم تنها پذیرای حسینه، تمام هستی و دار و ندارم ز الطاف و دعاهای حسینه، ندارم آرزو جز دیدن او، دلم مست و تماشای حسینه، دلم دیوونه عشق و وصاله، بیابون گرد رو یا حسینه، شدم پیر از غم هجر فراغش، دلم لبریز غم های حسینه، همیشه نغم خواه نه عشق اویم، سرورم سرورم نام زیبای حسینه، ندارم کاری با صحرای سیما، دل من چون کسی مای حسینه، اگر هستم غلام درگه او، یقیناً از لطف والای حسینه، ندارم من ز مرگ و غیر ترسی، دو چشمم چون به سیمای حسینه، به محشر میبرم با سر فرازی، به محشر میبرم با سر فرازی، براتی که به امضای حسینه، نمی ترسم من از روز قیامت، قیامت قد و با لای عینه، به هر جا که باشم یاد اویم، به هر جایی که باشم یاد اویم، لبانم ذکر گو یای زبانم ذکر گو اینه، نبیند دیده و دل جز رخ یار، دل و دیده که بینای اینه، دل و دیده که بینای حسین حسین حسین، وای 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 حسین حسین حسین، وای حسین حسین حسین، وای ای کشته دور از وطن دور از وطن، وای دور از وطن، وای دور از وطن، وای وای وای، ای کشته دور از وطن دور از وطن، وای
وطن وای، دور از وطن وای وای وای، ای تشنه صد پاره تن، ای بی کفن وای، ای بی کفن وای، ای بی کفن وای وای وای، ای کشته صد پاره تن، ای بی کفن وای، ای بی کفن وای، ای بی کفن. یاد گرفتی ای کشته دور از وطن، ای کشته دور از وطن وای، دور از وطن وای، دور از وطن وای وای وای، ای کشته دور از وطن، دور از وطن وای، دور از وطن وای وای وای، حسین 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 محرم محرم می تو عاشق صفا نداره، محرم صفای تو رو بهش نداره، محرم خوابو از این چشام پروندی، محرم منو تو روزه ها کشوندی، محرم بی تو عاشق صفا نداره، محرم بی تو عاشق صفا نداره، محرم بی تو عاشق صفا نداره، محرم بی تو به صفا نداره، محرم صفای تو رو بهش نداره، محرم تو میای من در شور حالم، محرم تو میای من دل شور دارم، محرم دیگه از خود خبر ندارم، محرم دیگه از خود خبر ندارم، محرم کاش نبودی غمی نبودش، محرم غم تو هستی مرو بودش، محرم غم تو هستی مرو بودش، محرم دیده گریون و پر دردم، محرم دیده گریون و پر دردم، محرم واسه تو روز شما ری کردم وا ویلا ویلا وا ویلا وا ویلا وا ویلا، محرم چه شبایی من با تو دارم، محرم میخوام عاشورا جون سپارم، محرم میخوام عاشورا جون سپارم، محرم چرا از زینب دل پریشونه، محرم چرا زینب دل پریشونه، محرم لا حول ولا قوه میخونه، محرم چرا اهل حرم میتابه، محرم نگران طفل ربابه، محرم میگن آتیش گرفت خیمه، محرم میگن آتیش گرفت خیمه، محرم میگن سرها رفت رو نیزه، محرم میگن سرها رفت رو نیزه، محرم بس از خون دامان
مادی هنا محرم نیمه جون قاسم سم اسوا محرم لب دریا حسین و تشنه محرم لب دریا حسین و تشنه محرم هنجره شه کجا و تشنه محرم رباب میزد به سینه و سر محرم کاش کوچیک بود نیزه اصغر محرم حسین بر جسم اکبر افتاد محرم همه گفتن انگاری جون داد محرم بس از خون دامادی هنا محرم سینه سومه اسمان قاسم محرم لب دریا حسین و تشنه محرم کنجره شه کجا و دشنه محرم لب دریا حسین و تشنه محرم رباب میزد به سینه بوزن محرم کاش کوچیک بود نیزه اصغر محرم عدو میزد با تا تازیانه محرم به کمر گردن و به شانه محرم ابوالفضل در شرمندگیمون محرم ابوالفضل در شرمندگیمون ابوالفضل محرم میگم با صورت به زمین خور محرم ام لیلا خبر نداره محرم بعد چند روز پسر نداره محرم بعد چند روز پسر نداره حسین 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 لا اله الا الله محمد رسول الله علی علی الله علی علی الله علی علی الله نادی علی یم نشهر از عجای تجلی یم نشهر از عجای تجدوان لغفه نوائب کلو همه وگامه زاین جلی کلو همه وگامه زاین جلی به عظمتکا به عظمتکا به عظمتکا به نبوتکا بنبوتك يا محمد بولايتك دومی و سومی و عایشه لعن علا عدوک یا علی و فاطمه لعن علا عدوک یا علی و فاطمه بلند لعن علا عدوک یا علی و فاطمه
یا حجت ابن الحسن عجل على ظهورك الحسن عجل على ظهورك يا حجت ابن الحسن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك صلواتك عليه وعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أما يجيب المضطر إذا دعا رحمة خدا بين نالها أما يجيب فرج امام زمان اما یجیب المضطر اذا دعا شفای بیماران اما یجیب حسن عاقبت جوانامون اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء یا حمید بحق محمد یا عالی بحق علی یا فاطر بحق فاطمه یا محسن بحق الحسن و یا قدیم الاحسان بحق الحسین ده مرتبه بلند یا الله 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 یا رحمان و یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دینه خدایا سوگندت میدهیم به حقیقت قرآن تو را سوگندت میدهیم به مقام آقا سید الشهدا در فرج فرزندش امام زمان تعجیل بفرما خدایا ما را جزء سربازان و پیروان واقعی امام زمان قرار بده خدایا سوگندت می‌دهیم به آقا سید الشهدا بیماران دردمندان ملتمسین دعا سرطانیان و که التماس دعا گفتند خصوصا خدایا لباس عافیت بپوشان خدایا سوگندت می‌دهیم به عزت و جلال بزرگواری خودت قرض مغروزین از خزانه غیبت کرم بفرما خدایا سوگندت می‌دهیم به عزت و جلال خودت به محمد و آل محمد اموات ما پدران و مادران ذوی الحقوق که دستشون از این دنیا کوتاه است اموات حاضرین ببخش و بیامرز خدایا اسم ما را در زمره عزاداران واقعی آقا سید الشهدا ثبت و ضبط بگردان خدایا این قلیل توسلات به کرمت قبول بفرما خدایا ثواب و بهره ای از مجلس و محفل امشب ما ذخیره شب اول قبر ما بگردان
خدایا آن و لحظه ای ما را از محمد و آل محمد از سید الشهدا خدایا ما و ذریه و فرزندانمون تا قیامت از دستگاه سید الشهدا جدا مگردان. خدایا پروردگارا خدمتگزاران به دین و قرآن و اهل بیت و این خیمه آقا سید الشهدا هر کس هر نوع به هر اندازه کمک کرده است و میکنه تا این چراغ خانه آقا سید الشهدا روشن بماند، خدایا در پناه خودت حفظ بفرما. همه اونها را و خانواده و ذریه اونها را از جمیع بلیات بیماری ها و آفات آخر الزمان در امان بدار. خدایا دشمنان قرآن و اهل بیت و شعائر حسینی و مجالس سید الشهدا در هر پست و مقام و موقعیتی هستند اگر قابل هدایت نیستند رسوا و نابودشان بگردان. شر دشمنان شیعه و تکفیری ها و وهابی ها و ظالمین به خودشان برگردان. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايت وبايت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. اللهم لعن قاتلي فاطمة الزهراء سلام الله عليها. حمد شفا رو بخونیم برای شفای همه بیماران، اونایی که در مجلس الان حاضر هستن، اونایی که التماس دعا گفتن، عزیزی در مجلس هست برای پدرشون که در ایران هست برای شفاشون التماس دعا گفتن، بیماری خونی دارن، انشاءالله شفای عاجل پیدا کنن. یکی از دوستانمون جناب آقای دکتر پدرسانی هم علائمی از سرطان پیدا شده در وجودشون. دوست و برادر بزرگوار اون جناب حاج آقای صدهی هم الان در بیمارستان هست، گرفتگی رگهای قلب داشتن، زنگ زدن بعد از ظهر التماس دعا گفتن، گفتن خصوصا امشب در مجلس دعا کنید برای شفایشون. خانوادهشون خواستن همه بیماران نایی که در نظر شما هست ایمان و اعتقاد داشته باشید به این مجلس. خانواده حاج آقای صدهی میگفت اومدم در همین مجلس چند هفته پیش، مجلس شما توسلی پیدا کردم و نزد گرفتم، آزمایشی داشتن به حمدالله آزمایششون رضایت بخش و خوشحال کننده بوده، میگه از مجلس خیمه امام حسین شفا رو گرفتم. اعتقاد داشته باشید به این مجالس، اعتقاد داشته باشید به این مجالسی که خصوصا با نیتهای خالص شما و بیریا برپا میشه، لذا با حضور قلب توجه داشته باشید که انشاءالله این حمدهای شفا اثر میگذاره. و اونایی که دکترها جوابشون گردن، جوونامون که گرفتار این دامهای اعتیاد هستن، همه اونها رو در نظر بیارید. اونایی که هزینه درمان ندارن همه رو در نظر می آوریم. انشاءالله خداوند به آبروی آقا سید الشهدا همه اونها رو شفای عاجل کرم می فرماید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جهت آمرزش اموات پدران مادرانمون انشاءالله امشب فیض ببرن از این محفل و مجلس. فاتحه و صلوات. انا ما املك وجودي كل وجودي بيديك، شلون يصير انا ملكك ابخل بدمي عليك. انا ما املك وجودي كل وجودي بين يديك، شلون يصير انا ملكك ابخل بدمي عليك. حيدر حيدر حيدر.
أطبر رأسي أصرخ ريت مو رأس انطبر ريت يجوز علي شرعا واطبر بعرق النحر لكن الله بهالقرار علي حرم الانتحار ولولا تحريم شفت كل عاقل بحزن انتحر وما يوفي حق ضلع واحد من حسين انكسر يالذي تشكل علينا راح ابين بالرواح عدنا قانون بفقهنا كل فعل اصله مباح الا لو سبب ضرر هنا محل حجي ونظر وانا سألك بالعقل مو بالتهجم والصياح هم شفت مرة مطبر مات من نزف الجراح لا تسل يا لائما عن شج رأس العاشقي أصدرت فتواه زينب مدرأة رأس الحسين لا تسل يا لائما عن شج رأس العاشقي أصدرت فتواه زينب من واحي المعصوم أنقل مو أدلة واهية وبدعاء الندبة أقره والزيارة الناحية شوف شعن بهالكلام تأمل يبقون الإمام هنا ندب هالقذية عين ويا عين الباكية مو دمع يبجي إمامك بالدماء الجارية من أشيل القامة بيدي أرد راوي الأجنبي أحسيني مو عيسى بن مريم هو يفهم مطلبي هو بيجروح المسيح وأنا بيجروح الذبيح مذهبي ولا تعتقد بالدم أشوه مذهبي زينب بهذي بدت وأنا طريقي زينبي لا تسل يا لائما عن شج رأس العاشقي أصدرت فتواه زينب مدرأة رأس الحسين